سلام عرض میکنم خدمت خانم ها و آقایون و معذرت میخوام یکی دو دقیقه مثل این که ما دیر شدیم. در حال مثل این که رسیدیم بر سر این قصه مربوط به سلطان محمود و گوهر. پیش از این که متن رو بخونیم یه غزلی داره مولانا که ارتباط داره با همین قصه. اول این غزل رو میخونیم که یه خورده حال هوا میزون بشه، بعد میریم بر سر متن. این غزل مولانا اینه: روی او فتوا دهد که از کعبه در بتخانه زن، زلف او دعوی کند چینک رسم بازی رسم. عقل گوید گوهرم، گوهر شکستن شرط نیست. عقل گوید گوهرم، گوهر شکستن شرط نیست. عشق گوید سنگ ما بستان و بر گوهر بزن. سنگ ما گوهر شکست و حیف هم بر سنگ ماست. حیف هم بر روح باشد گر شدش قربان بدن. این نه بس دل را که دلبر دست در خونش کند، این نه بس بت را که باشد چون خلیلش بت شکن. هر که را جستو به رحمت وارهید از جستجوی. هر که را جستو به رحمت وارهید از جستجوی. هر که را گفت آن مایی وارهید از ما و من. هر که صحرایی بود ایمن بود از زلزله. هر که دریایی بود کی غم خورد از جام کن. گر بشد انگشتری انگشت او انگشتری است. گر بشد انگشتری انگشت او انگشتری است. پرده بود انگشتری که چشم بد بر ما مزن. خب متن رو بخونیم که وزیر گفت این گوهر را چگونه بشکنم؟ شاه گفت راست میگویی، چون شکنی؟ بوسه ای بر چشمش دار. اکنون به این حرکت بوسه عاقلی می جوید، به این امتحان عاقلی می جوید مبلغی دلداری حاجت. ببینید در این قصه شما مولانا گاهی قصه گوز روایتگره، گاهی در نقش همون پرسوناژ های روایت ظاهر میشه، گاهی خارج از روایتگر و اون افرادی که پرسوناژ هایی که اجرا میکنن در حال اجرا هستن، یک کسی از اون بالا نگاه میکنه و داوری میکنه، یعنی حرفهایی میزنه، به اصطلاح امروزی ها کامنت هایی میده، ملاحظاتی میده راجع به همین کارهایی که اینا میکنن. یه آدمی جدا از روایتگر و جدا از این پرسوناژ هایی که در حال اجرا هستن.
بنابراین توجه بفرمایید به این نقش‌های مختلفی که مولانا بر خود میگیرد. وزیر گفت این گوهر را چگونه بشکنم؟ شاه گفت راست میگویی چون شکنی. بوسه‌ای بر چشمش داد، اکنون به این حرکت بوسه عاقلی میجوید، به این امتحان عاقلی میجوید. این مال اون آدمی است که از بالا نگاه میکنه. این ملاحظاتی است که خارج از روایتگر و خارج از این عملکرد پرسوناژ هاست. مبلغی برمیگرده به روایت، مبلغی دلداری ها کرد. این گفته روایتگره. شاه محمود گوهر را داد به حاجب و حاجب مقلد وزیر است. خاصه که قبله و تحسین شاه ببیند در حق وزیر. میگوید حاجب را این گوهر نیکو هست. گفت چه جای نیکو؟ هم بی ادبی. خوب هست. ببینید هم بی ادبی اون مال اون ناظره ها، نه روایتگره. خارج از متن روایت ملاحظات یک آدمی است از اون بالا نگاه میکنند. میگوید حاجب را این گوهر نیکو هست. گفت چه جای نیکو؟ هم بی ادبی. خوب هست یعنی این که گفت چه جای نیکو بی ادبیه. خوب هست 100,000 خوب زیادت به تحسین شاه. باز این ملاحظه اون چیزی که خارج از جریان ها، باز یعنی غلط یارو را میگیره. اون جاهایی که لغزش پیدا میکنه، اون جاهایی که اشتباه میکنه، اون جاهایی که پرت میگه، اون فوراً انگشت میذاره روش. مثل یک اسبابی که مونیتور میکنه این مثلا حرکت های فرض به اعصاب رو، قلب رو، اون جایی که اشتباه میکنه فوراً میبینی که منعکس میکنه. اینجوری یه مونیتوری هست در اونجا، غیر از اون کسی که قصه رو روایت میکنه و غیر از کسانی که قصه رو اجرا میکنن. یه مونیتوری هم هست که این حالات اینها رو زیر نظر داره و فراز نشیب اینها رو فوراً انگشت میذاره. 100,000 خوب زیادت به تحسین شاه. تو شاه گفت خوب است، این گفت 100,000 خوب. آن هم بی ادبی. اکنون بشکن. چگونه بشکنم؟ یعنی سلطان گفت اکنون بشکن. حاجب گفت چگونه بشکنم. ببینید اینا رو تمام حذف میکنه. اکنون بشکن. چگونه بشکنم که وزیر میگوید که همه ملک شاه ربع گوهر نیرزد. اکنون لایق خزینه هست. با شاه میگوید ای والله لایق خزینه است. فرمود که احسنت خلعت و بر اون خلعت خلعتی دیگر و دامجیش افزود. این هم امتحان. باز اون بالا از اون بالا اون کسی که باید انگشت بذاره میگه این هم امتحان. تا کسی اگر هست پیدا شود. امتحان برای این که اگر کسی هست پیدا شود. گوهر دست به دست می آید تا به ایاز. شاه به اندرون می گوید ایاز من و برو می لرزد و می گوید مبادا که او این گوید. باز می گوید که اگر بگوید محبوب است هرچه خواهد تا بگوید. باز می گوید اگر بگوید محبوب است هرچه خواهد تا بگوید. گوهر رسید بدین طرف و این طرف تخته بستند تا کسی پهلوی ایاز نباشد. پادشاه دست می کند تا گوهر را بگیرد.
از بیم که نباید که ایاز همین گوید. ایاز نظر کرد به شاه که ترا می لرزی بر من. ایاز اون باشد که بر وی بلرزم، اندرون او پرورده دل او مکمل، حقیقت او مؤدب. سلطان گفت ایاز را که ای سلطان بگیر گوهر را. سلطان گفت ایاز را که ای سلطان بگیر گوهر را. نه ای بنده بگیر. در زیر اون بنده گفتن 1000 سلطان بیش بود. او را 1000 بار خوشتر آید تا مخفی باشد. اگر سلطان گوید برنجد که برو مرا در من یزید انداختی. گوهر را بگرفت گفت خوب هست، گفت خوب است و بر آن هیچ زیادت نکرد. برخلاف اون یکی که گفت خیلی خوب است اون هیچ و بر آن هیچ. شاه گفت خوب است، این گفت خوب است. لطیف هست، لطیف است والله، بر آن هیچ زیادت نکرد. گفت بشکن. او خود پیشین خواب دیده بود و 2 چنگ با خود آورده و در آستین نهان کرده. بزد گوهر را و خشخاش کرد. غریب و آه برآمد از همه. گفت چه آه است، چه غریب است. گفت چنین گوهر قیمتی را بشستی؟ گفت امر پادشاه با قیمت‌تر است یا این گوهر؟ سرها فرو کشیدم این بار 100,000 آه از دل برمی آرم که چه کردیم. شاه سرهنگان جلاد را فرمود که از کنار بگیرید تا کنار این احمقان را پاک کنید. ایاز گفت ای شاه حلیم العبد اولا. آخر اون که طالب و عاشق زنی بود یا امردی، نه دکان شناسد نه شغل نه کار. میگویند برآویزندت، میگوید من خود آن میجویم تا بیاویزم. جان را پیش او خطر نی، مال را محل نی. با اون که اون معشوق را بگان نیست. هر دو میمیرند زیر خاک میروند. پس عشق خدای ازلی ابدی پاک بی عیب منزه به طرفتون طلب میکنند. خود مردم نیک را نظر بر عیب کی باشد. شیخ بر مرداری گذر کرد، همه دستها بر بینی نهاده بودند و رو می‌گردانیدند و بشتاب می‌گذشتند. شیخ نه بینی گرفت نه روی گردانید نه گام تیز کرد. گفتند چه می‌نگری؟ گفت اون دندان‌هاش چه سپید است و خوب. مرد نیک را از کسی شکایت نیست، نظر بر عیب نیست. هر که شکایت کرد بد اوست. جلوش را بیفشار البته پیدا آید چه عیب اوست. او از این طرف شکایت می کند آن از اون طرف، هر دو متلون. در طرف خود جبری، در طرف یار خود قدری. جبر را این طایفه دانند، ایشان چه دانند جبر را. آخر جبر را تحقیقی است، تقلیدی است. آخر در تقلید چرا می نگری؟ آخر سوی تحقیق چرا نمی نگری؟ گفت آن را که می جنبید در حالت و با خود می پیچید. گفتم جنبیدن بر 2 نوع است. یکی را شکنجه می کنند، هم می جنبد، از زخم چوب می جنبد. و اندجر در لاله‌زار و ریاحین و نسرین هم می جنبد. پی هر جنبش مرو. پروانه شمع را همین کار افتاد، کو در پی نور رفت و در نار افتاد. اکنون چون او ناریست و جنبش او از نار است، در حق بنده خدا همین گمان میبرد در هر کسی از دیده بد می نگریست.
از تنبری وجود خود می نگریست. نمیدانست که کار این با عکس است. در پی نار رفت، در نور افتاد. بدان دیده منجر او را که یاوش کنی. در دل نگذارمد که افگار شوی، در دیده ندارمد که بس خار شوی. در جان کنمت جای، نه در دیده و دل، تا با نفس باز پسین یاد شوی. قهر در لطف می نگرد به دیده خود، همه قهر می بیند. آخر این بنده خدا کافر را می گوید که تو از آن اویی و من از آن اویم، لکن تو صفت قهر اویی، من صفت لطف او. لطف سبقی دارد، از این بگذر که قهر است. در لطف پیوند آن چاشنی خوشتر دارد. یعنی این نبی چیزی ننهد در امت خود که نیست، بلکه اون که هست و در پیچ اون حجابی هست افزون می کند و می کوشد تا اون حجاب برخیزد. همه خلاصه گفت انبیا این است که آینه ای حاصل کن. ما دو کس عجب افتاده ای، دیر و دور تا تو ما دو کس به هم افتادیم. سخت آشکاری اولیا آشکار نبودم و سخت نهانی. این بود معنی از ظاهر الباطن و الاول و الاخر و ظاهر و الباطن. خب برگردیم به قصه‌مون و یک خورده توضیح بدیم و نکاتی رو که باید براتون برسه عرض کنیم. اولا قصه ببینید که سر و ته نداره، یعنی سرش تو زده، تهشم زده، از وسط قصه گرفته. وزیر گفت این گوهر را چگونه بگیرم؟ چه وزیر؟ یعنی به جای اینکه بگه آنطور که داستان سرا میگوید که بعد یک روزی بود و شاهی بود و این وزیری داشت و نمیدونم بنده‌ای داشت و اون شاه اسمش بود محمود، این بنده اسمش بود عیاض الی آخر، تا بیاد به نه به کلی او قسمتی که نباید بگه نگفته. آخرش هم گفت ای شاه علیم العفو اولا، با این باز معلوم نمیشه که به کجا رسید کار. حالا توضیحی درباره این قصه باید براتون برسه. اون اینه که ما یه سلاطین ما معمولا آدمای بدنام بدبختی بودن تیر روزگار، یعنی بد کردند و بعد نفرین خلایق رام بردن داخل شد. ما استثناء دو تا پادشاه داریم که مستثنا هستن از این جریان. یکی پیش از اسلام نوشیروان عادله، یکی بعد از اسلام سلطان محمود. این دو تا پادشاه عجب شانس آوردن و مخصوصا سلطان محمود که درباره‌اش میخوام خدمتتون بوده بیشتر بحث بکنم. سلطان محمود معاصر است با اون زمان که خلیفه بغداد که ولی امر مسلمین تلقی میشد، خلیفه بغداد آل بویه رفتن گرفتن بغداد را و این خلیفه دیگه آدم خیلی ذلیل مسکین شده، هر روز این خلیفه رو برمیدارن یکی دیگه میذارن جاش و آبروی خلافت رفته. یعنی در داخل دارالخلافه که نه در داخل دارالاماره، در داخل اون قصر
خودش هم کسی تره به ریش خلیفه دیگه خورد نمی‌کنه. در چنین اوضاع احوالی این تقریبا معاصر همون زمان‌هایی که ماوردی کتاب خودش رو می‌نویسه، کاری نداره، به تفصیل نمی‌ریم، ولی به هر حال سلطان محمود در چنین اوضاع احوالی قد علم میکنه به حمایت از خلیفه بغداد و این حمایت از خلیفه بغداد با این حمایتی که از خلیفه بغداد میکنه، این با یک تیر چندین نشان میزنه. اولا مشروعیتی به خودش میبخشه در نظر عامه مردم که هنوز آدم‌های متدینی هستند و برای خلافت چیزی قائل هستند، اگر که خلافت پوچیده و هیچی نمونده درش، ولی توی مردم هنوز اون نگاه و اون اعتقاد هست در بارش. خب این با طرفداری از خلیفه و آلبویه در افتاد و با دشمنان خلیفه که مخصوصا تو آلبویه هم شیعه بودن، شیعه زیدی بودن که رفتن بغداد رو گرفتن، شیعه امامی شدن، عوض کردن شدن. ولی به هر حال تمام کار سلطان محمود، مرکز سلطان محمود غزنه بود. شهر غزنه تقریبا پنجره افغانستان به دره سند به هندوستان مشرف است بر اونجا. این آدم در داخل ایران زیاد کاری نداشت مگر در خراسان که نیشابور مرکز خراسان بود، به نیشابور اهمیت میداد، ولی جاهای دیگر یعنی شمال غرب و نواحی جنوبی اینا زیاد توجه بهش نداد. همین مقدار که آلبویه را میشست و حمله میکرد به اینها و به اصلاح و از خلیفه فرمان میبرد و از خلیفه لقب میگرفت فلان رو برای خودش. در داخل سیاست داخلیش یعنی نسبت به ایران، منظورم داخل یعنی نسبت با نگاه به ایران، سیاستش این بود که از خلیفه عباسی طرفداری بکنه. خلیفه عباسی گرفتار آلبویه بود، گرفتار اسماعیلیه هم بود، یعنی شیعه، یک قیام شیعه. آلبویه شیعه بودن از کردم، غیر از آلبویه قرمطی ها بودن در جنوب که تازه شرفت افتاده بودن، ولی اون شاخه دیگر اسماعیلی در شمال آفریقا در مصر خیلی کارش بالا گرفته بود و خلیفه فاطمی اونجا اصلا به کلی ادعای خلافت یا خلیفه دیگر اونجا علم شده بود دیگه. به هر حال این خلیفه بغداد یه خلیفه، یه مدعی اونجا پیدا کرده بود، قرامطه اونجا بودن، بعد آلبویه هم که مسلط شدن در بغداد. در یک حالتی یک آدمی در غزنه بلند شده و به هواداری از خلیفه. تمام روحانیون که خیلی دلواپس کار خودشون بودن طرفدار این سلطان محمود شدن. سلطان محمود کاری که در جبهه داخلی انجام میداد گرفتن و کشتن شیعه ها بود. یعنی خودش میگوید در تاریخ حدیث من انگشت در جهان کردم و قرمطی میگویم و هر چه ثابت که قرمطی اینو میآویزم دارش میزنم. حالا این در افتادن با شیعه ها، با اونهایی که برخلاف خلیفه بغداد رو قبول ندارن،
این در داخل براش مشروعیت ایجاد میکرد، خلیفه هم سخت طرفدارش میشد. بعد میرفت در هندوستان هم به عنوان مجاهد جهاد اونجا را غارت میکرد، تمام این چیزها را بودجره ها و اینهایی که تمام میگرفت اینها را اونجا برای خلیفه هم پول زیادی سهم خلیفه را میفرستاد براش و خیلی از این لحاظ این سلطان محمود یه آدمی خیلی به اصطلاح امروزی ها پابلیک ریلیشنش درجه اول بوده اصلا. ببینید این جالبه که شما این آدم برخلاف این سلجوقی ها، چون اینا هم ترک بودن، سلجوقی هم ترک بودن، اونا یه تیره بودن، اینا یه تیره. برخلاف سلجوقی ها که همشون بی سواد بودن، هیچ سواد نداشتن، اصلا فارسی هم نمیدونستن. این سلطان محمود اینجوری نبود. سلطان محمود فنون رزم را به اصطلاح کار فرمانده درجه یک بود که در جنگ درجه یک بود، کارهایی که در هندوستان کرده و معلومه فرمانده درجه یک بود، بلد بود کار جنگ را. این کار جنگ را در رکاب پدر سبوشتچین یاد گرفته بود، یعنی عملا در رکاب سبوشتچین شده بود یه مرد رزمی درجه یک. بعد یک روحانی حنفی مذهبم بود که برای تعلیمات دینی و سواد آموزی و این حرفا فارسی را خوب یاد گرفته بود، فارسی خوب حرف می‌زد، فارسی خوب. اصلا اوفی اینها شعرم براش ما نباید لزوما باور بکنیم حرف روایت اوفی را، ولی اوفی شعر آورده که کوی شعرم میساخته، مثلا شعر عربی هم میفهمید، حرف نمیزد ولی میفهمید عربی. و پسرش سلطان مسعود را هم این گذاشته بود که سلطان مسعود سوادش از سلطان محمود بالاتر بود. سلطان مسعود اصلا نوشتارش یعنی نسلش نوشتهش هم خیلی پخته و خیلی خوب بود و از پدر بالاتر. شما میدونید این آدم تشنه دو چیز بود، تشنه علما بود و تشنه کتاب. هر جا که کتابخانه بود، کتابخانه ها، چون کتابخانه های خصوصی خیلی خیلی نادر بودن، کتاب خیلی متاع فوق العاده کمیابی بود و این کتابخانه ها مال این شاهان بزرگ بود. شاهان بزرگ کتابخانه داشتن، این هر جا را چی می‌گرفت کتابخانه را می آورد به قزوین. یکی کتابخانه را خیلی علاقه داشت، یکی علما هر جا که کسی را میشنید اسمش رو که سرش به تنش میارزه اونو میخواد برای قزوین ببره. قزوین نامه نوشته به خانمچار که بعد شنیدم اونجا چند تا عالم درجه که اینجوری هست و اینا رو بفرست اینجا که پیش ما باشن و ما ازشون استفاده بکنیم و این حرفا. شما میدونید که حالا گفتن که 400 تا شاعر در دستگاهش بوده، حالا 400 تا رو بگید اعراب، ولی خب بالاخره یک جمع خیلی کثیری بوده وقتی گفتن 400 تا. اینا رو هم شما ببینید درجه یک هاش را حساب بکنید، ببینید عنصری که شعراش عنصری مال بلخ، اون از بلخ آورده، غزایری مال ری، غزایری رازی از ری آورده، فرخی مال سیستان از اونجا آورده، نمیدارم اون یک منوچهری مال دامغان از اونجا آورده. هر کسی از هر جایی که سراغ میگرفت که این سرش به تنش میارده اونو جمع میکرد می آورد و دست بدهیش هم دست بدهش هم خیلی بود، زر تا آلات خان عنصری خوابانی میگه که خیلی خوب میبخشید و اینا را تمام اونجا جمع، اینا تمام بلندگوها و به اصطلاح سینه میزدن براش دیگه. اینا همشون به اصطلاح امروز روابط عمومیشون بود و مدعاشون بودن و براش تبلیغ میکردن. در نتیجه این
این کاری که در زمان خودش این مشاروی انگشت نما بود، یعنی این آدم اگر تبدیل به اسطوره شد بعداً، در زمان خودش هم یک فرمانروای انگشت نما بود. شوخی نیست. در دیگه شما حالا مدایع اینهایی رو که از این تا رد بکنید، مثلا همون فردوسی که ازش هم چیزی آیدش نشده، اونی که تو کودک لبش شیر مادر بشست، به گهواره محمود گوید نخست. ببینید این شعر فردوسیه دیگه، در زمان خودش. شما قابوسنامه رو ببینید، صاحب قابوسنامه داماد سلطان محمود، راجع به سلطان محمود ببینید چی نوشته، یعنی در زمان خودش هم یک چیزی داشت، خیلی شهرت خوبی. بعد از خودش دیگه این تبدیل شد به اسطوره. یعنی که سلطان محمود به عنوان یک شاه آرمانی، اون که در زمان ساسانیان در زمان پیش از اسلام شاه آرمانی، این به عنوان یک شاه آرمان، شما ببینید کتاب‌هایی که بعد از اون نوشته میشه، فرض فرمایید که کتاب‌هایی که در علم سیاست ها نوشته میشه، در علم شما از همون قابوسنامه را که عرض کردم در سیاستنامه خواجه‌نظامی ببینید که داده به سلطان محمود چه قصه ها ازش می‌نویسه. سلطان بعد تا میاد به ضیای برنی در اون فتاوای جهانداری که کتاب خیلی جالبی است، و اون در فتاوای جهانداری مرتب از تاریخ محمودی نقل میکنه. تاریخ محمودی معلومه که یه تاریخی است بوده که در دست نیست، راجع به سلطان محمود و این چیزهای مملکتداری و این تدابیر سلطان محمود، علم و حکمت سلطان محمود در کار مملکتداری، به هر حال در به لحاظ کسی که این تطورات دانش سیاسی، علم سیاست، کار دولت رو اسلام در ایران بعد از اسلام دنبال میکنه، خیلی این بحث خیلی جالبه که سلطان محمود چطور به عنوان یک سلطان ایدئال آرمانی قلمرو شده. حالا میگذریم از این کار به اصطلاح نوشته های دبیران و بزرگ. من اون قسمتی که در عرفان سلطان محمود در عرفان هم اسطوره شده، شما میبینید که خیلی جالبه. این شما عطار رو باز بکنید، سلطان محمود اسطوره است. این ایاد هم یک ایاد میدونید که این نظامی ها به اصلاح لشکری، قسمت لشکری همش از غلامان ترک بودن. خود سلطان محمود هم از غلامان ترک بود دیگه. پدر چبوشتکین الوکتکین، اینا تکین یعنی پهلوان، اینا چیزای از این غلامان ترک بودن و می آمدن اینا و بعد یواش تربیت می شدن. ایاد هم یکی از اینا بود. ایاد خب وقتی هم جوان بود خیلی برادری داشته و گویا شاه خیلی دوستش می داشته. بعد این ایاد بزرگ میشه، یکی از امرای نامی زمان سلطان محمود. شما در تاریخ بیهقی می‌بینید امیر ایاز همین ایازه که وقتی جوان بود و مثلا نوجوان بود خیلی طرف توجه شاه بود. همیشه هم این شاه این را بعد از این هم که بزرگ شده و نمیداره امیر شده اینا طرف توجهش بود و جزو امرای طراز اول بود. این توجه سلطان محمود به ایاد اسطوره‌ای شده در عرفان ما به عنوان نمایانگر نمونه یک عشق فوق‌العاده‌ای که
شما در این قصه ها میبینید که منعکسه. در این قصه میبینید که قصه اینجوری شروع میشه، سر و ته نداره این قصه، ولی این قصه را مولانا به تفصیل در دفتر پنجم مثنوی آورده. شما میبینید تکه تکه‌ای که شما در مقالات میبینید تفصیل خیلی عجیب و غریب اینها را در مثنوی جا به جا میبینید که گاهی من اینجا عرض میکنم و گاهی نمیرسیم، ولی اینجا این در دفتر پنجم مثنوی تقریبا 2 سلسه دفتر مثنوی مربوط به قصه، یعنی فکر میکنم از بیت مثلا در حدود 1800 تا آخر دفتر پنجم که فکر میکنم مثلا 4000 خورده بیت باشه، قصه ایاز به این صورت اونجا مطرح میشه در مثنوی. البته شما ببینید که مولانا وقتی قصه ای رو مطرح میکنه یک قصه در قصه میاره، یک کلام قصه داره مولانا همیشه، در داخل اون قصه های کوچیکی اینقدر میاد و ولی در میگرده با سر اون قصه کلام و اون سررشته رو گم نمیکنید. مولانا قصه ایاز و محمود رو مطرح میکنه، از اونجا مطرح میکنه که ایاز مورد حسد، مورد توجه سلطانه، بنابراین تمام امرا و وزرا و بزرگان حسودش میکنن. بعد اینا میرن خب دنبال این کار اینه که میرن و جاسوس میگمارند و آدم میگمارند و متوجه میشن که ایاز یه حجره‌ای هست، یه بالاخونه‌ای داره که در اونجا هیچ کسی رو راه نمیده و خودش میره اونجا، اونجا میشینه و هیچ کس رو اونجا راه نمیده. خب چه بهتر، دستاویز بهتری که این حتما اونجا نقشه میکشه و نمیدونم یه کارایی میکنه آدم وقتی مخفی میشه و میره و هیچ کسی رو راه نمیده، یه جایی رو در میبنده، حتما این یک کارایی هست. میرم به سلطان و پرونده براش درست میشه و میان و بالاخره میریزن این عملات چرا میریزن و میبینن که بله آقای ایاز نشسته و در بسته و یه پوستین کهنه فرسوده مال پاره‌پوری هست، اینا پوشیده و هی آهناله میکنه، هی با این پوستین حرف میزنه. خب گزارش میاد بی سلطان، این جریانات رو میارن بی سلطان، سلطان رو میکنه اینجا که بیا ببینیم چه قضیه چه قداره. معاندین و دشمنان ایاز را میخواد و خلاصه ایاز اون قصه رو شنیدید حتما که این پوستینی بوده، پوستین کهنه‌پاره‌ای بوده که ایاز وقتی برده بود اینو میپوشید، اینو آوردن در میدان برده‌فروشا، بازار برده‌فروشا فروختند و خلاصه دست شاه رسیده، برای شاه خریدند و بعد شاه هم دیده خوش آمده و بنابراین این حالا ترقی کرده رفته، این پوستین را این نگه داشته و خودش این را میکشه. ایاز اون پوستین را یاد آورد که زیاد هوا برف نداره، تو همون هستی، این خودش اینجا این فلسفه پوستین بود. این برده های ترک که میگرفتن میآوردن معمولا برده های شعرها دربارهشون خیلی خدا شد
شعر فارسی و عربی و خیلی ساختنده. میگه قوم اذا بودلو کانو ملائکة حسنا و این بودلو کانو افاریتا. این در بزم مثل ملک میمونن، در رزم هم مثل بود. این آقای عیاد هم یه همچون چیزی بوده، همچون در خدمت سلطان خیلی قیافه دلپذیری داشته و مقام موقعیت و خوشش می آمده داشت. در جنگ هم درجه یک بوده، شجاعت و اینا و شده امیر عیاض. بعد قضیه بالا میگیره. شاه این عیاض را میخواد با این دشمنان عیاض و میخواد اینجا امتحان بکنه. این قضیه اینجا پیش میاد. برای امتحان که شما میبینید که به این امتحان عاقلی میجوید. اکنون به این حرکت بوسه عاقلی میجوید، به این امتحان عاقلی میجوید. میخواد امتحان بکنه اینا را. چه اینایی که دم از جاننثاری برای شاه میزنند و این چه قبله عالم هر چه بفرمایند و مثل قربان بله قربان گویان و ادایان شاه و این عیاض. و اونجاست که سلطان محمود یکی از جواهرهایی را که خیلی بی‌نظیر بوده، چون تمام جواهرهای هند را وارد کرده در اختیار این یک جواهر فوق‌العاده قیمتی را این میده به دست وزیر. اول از وزیر شروع میکنه و میگه این رو بشن. خب شما میبینید حالا مسئله پیداست که از کجا در میاد. قصه از اینجا روشن میشه. شاه گفت راست میگویی چون شکنی. گفت این گوهر رو چگونه بشنم. شاه برای اینکه امتحان پوست خربزه دیل پای وزیر میذاری. اینجا راست میگویی بابا باره چلا و فلان. و شاه گفت راست میگویی چون شکنی. بوسه ای بر چشمش داد. اکنون به این حرکت بوسه عاقلی میجوید، به این امتحان عاقلی میجوید. مبلغی بهداری ها کرد. داره نعل باژگونه میزنه. شاه محمود گوهر رو داد به حاجب. حاجب میبینه که با وزیر معامله کرد، این بیشتر به اصطلاح روغنداغش رو خود بیشتر میکنه. حاجب مقلد وزیر است. دید خاصه که قبله و تحسین شاه ببیند. قبله یعنی بوسه. این دید که وزیر این حرف رو زد، این گرفت و بوسیدش و گفت راست میگویی فلان. حالا که قبله و تحسین شاه ببیند در حق وزیر میگوید حاجب را این گوهر نیکو هست. گفت چه جای نیکو؟ هم تو ادبی خوب هست. 100,000 خوب زیادت به تحصیل، اون هم بی ادبی. درست؟ اکنون بشن. چگونه بشنم که وزیر میگوید که همه ملک شاه رو به گوهر نرزد. اما استدلال هم میکنه در مقابل شاه. استدلال به حرف وزیر که چجوری نوشت. فرمود که اکنون لایق خزینه هست. ای والله لایق خزینه هست. اون حاجب میگه. فرمود که احسن خلعت و بر اون خلعتی دیگر. این پوست خربزه هاست که همه به اصطلاح اون مچ سلطان و جامدیش افزود. یعنی حقوقش را جامدی، یعنی حقوقی که میدادن به اسم جامع لباس، پول لباس، پول جامدی. این هم امتحان تا کسی اگر هست پیدا شد. گوهر دست به دست می آید تا به عیاض. شاه به اندرون میگوید عیاض من. شاه درش می‌لرزد که عیاض هم
حالا همین اشتباه رو نکنن و بر او می‌لرزد. چون ایاز را دوست داره، نمیخواد که ایاز اشتباه بکنه و میگوید مبادا که او این گوید، باز میگوید که اگر بگوید محبوب است، هر چه خواهد تا بگوید. گوهر رسید به این طرف و این طرف تخته بستند. تخته بستند یعنی راه را بستند. تخته بستند یعنی اون قسمتی که راه بندانه، در بندان به اصطلاح در بندان یخ تخته بستن، نمیذارن کسی بیاد. این طرف تخته بستن تا کسی پهلوی ایاز نباشد. پادشاه دست میکند تا گوهر را بگیرد، از بیم که نباید که ایاز همین گوید. یعنی شاه خودش قول میشه میخواد گوهر رو بگیره که او عرضه نکنن، به ایاز عرضه نکنن، به ایاز ارائه نکنن، مبادا او هم اشتباه بکنه. ایاز نظر کرد به شاه که چرا می‌لرزی بر من، ایاز آن باشد که بر دل بلرزم، اندرون او پرورده دل او مکمل، حقیقت او مؤدب. سلطان گفت ایاز را که ای سلطان بگیر گوهر را، نه ای بنده بگیر. گفت ای سلطان، یعنی تو دلش میگفت ای سلطان، ولی در ظاهر گفت ای بنده بگیر. در زیر اون بنده گفتن 1000 سلطان پیش بود، او را 1000 بار خوشتر آید تا مخفی باشد، اگر از سلطان گوید برنجد. اون قضیه ولی مخفی، ولی مستور در مقابل ولی مشهور. ولی یعنی دوست دیگه، ولی محبوب. اون ولی مستور در مقابل ولی مشهور که او را 1000 بار خوشتر آید تا مخفی باشد، اگر از سلطان گوید برندد. اگر بگوید به سلطان خطابش بکند، این پرده دری کرده دیگه، این رو دیگه معرفی کرده. اگر سلطان بگوید، اگر از سلطان گوید برندد که برو مرا در من یزید انداختی. من یزید هر روز من یزید چی هست که اضافه بکنیم، چون در هر روز میگفتن این مبلغ اعلان میکرد، حالا اینجوریه در اعلان میکنن چی هست اضافه بده. اگر کسی اضافه داد اون اعلان میشه، وگرنه اگر هیچ چیز اضافه نداد برندش اینه. خب جنس را در این من یزید گذاشتن. ببینید هر جنسی را در هر راز برخلاف حالا که جنس های فوق‌العاده قیمتی را در هر راز می‌ذارن، قدیم اینجوری نبود. در هر راز چه می‌زنن؟ یعنی مثل ماهی که الان هر راز می‌زنن اگه بمونه می‌جنده. هر راز می‌زنن، هر راز یعنی باید فوراً بینو بفروشن. حالا دیگه شما می‌بینید چه تابلوهای نمی‌دونم خیلی زیبی، خیلی اینا شده جنس هر راز. قدیم اینجوری نبود. جنسی رو که میخواستن ازش خلاص بشن، از دستش رها بکنن، اینو رو هر راز میکردن. مرا در من یزید انداختی میرندد ایاز که من جنس هر رازی نیستم که. گوهر را بگرفت ایاز، گوهر را دست به گفت خوب هست، گفت خوب است، بر آن هیچ زیادت نکرد. لطیف است والله، بر آن هیچ زیادت نکرد. ببین قصه هست در قصه حضرت موسی که میگوید که حضرت موسی وقتی که خطاب آمد به موسی و ما تلک بیمینک یا موسی، این که در دست داری چیه؟ قال هی عصای، قرآن میگه قال هی عصای اتوکل علیها و اهش بها علی غنمی. این عصای من است، گوسفندا را با این میچرونم
میذارم برگ میریزه و تچه میکنم، هم تو دست نیست که بهش تچه میکنم. این دو رفع آقایون میگن که این ببینید موسی زیاده رو کرده، این تو بی خودی حرف زده، باید میگو این عصای منه. تمام توضیح زیادی دادن بی ادبیه در اون مقام، مثل که طرف نمیدونه که این میشه تکه کردش و اهل شبه ها علا غنمی میگن جزای این بود که وقتی رفت به تو و رایت خواست گفت لنترانی، جواب لنترانی شنید، جواب رد شنید. این که موسی جواب رد شنید میگوین خب این تعبیراتی کردن و لازم نمیاره که ما همینجور بگیم، ولی تعبیری است دیگه. حرفایی که زدن ادب نگه داشتن در محضر بزرگان اینه که اگر یک کلمه سوال کرد یک کلمه جواب بدید، زیاده نباید بدید، اظهار فرض نباید بکنید، نباید طرف رو فرض بکنید که اون نمیدونه و من میخوام اینا رو در این عصای منه گفت چیه؟ او عصای منه بهش تکیه میکنم، من اینها رو توضیح میده. این توضیحات مثل که طرف را جاهل فرض میکنیم که این توضیحات رو میده. این خلاف ادب، اون اندرون او با حقیقت او معدب. بر اون زیادت نکرد، لطیف هست لطیف هست والله، بر اون هیچ زیادت نکرد. گفت بشکن، او خود پیشین خواب دیده بود. پیشین یعنی پیشتر، جلوتر، قبلا، حالا میگوییم قبلا خواب دیده بود. او خود پیشین خواب دیده بود و 2 سنگ با خود آورده، یعنی این خواب را دیده بود. حالا این داره تعبیر میشه مثل قضیه یوسف که گفت که هذا تعبیر رؤیای من قبل، این تعبیر خوابی که من پیشین دیده بودم. وقتی دید که برادرها به صدق افتادن جلویش، گفت که این تعبیر اون خوابی که دیده بود که ماه و ستاره ها رو دیده بود در خواب که سجده میکنن. گفت هذا تعبیر رؤیای من قبل. بزد گوهر را و خشخاش شد، غریب آه برآمد از همه. گفت چه آه است؟ چه غریب است؟ گفت چنین گوهر قیمتی را بشکستی؟ گفت امر پادشاه و قیمت‌تر است یا این گوهر؟ سرها فرو کشیدن، یعنی سرها فرو کشیدن، سر فرو انداختن، سرها فرو کشیدن، این که همجور سینه رو داده بودند و گردن افراخته بودند و به مهاجر و میخواستن عیاض رو بمالونن، حالا اینا خرد کردن و سرها فرو کشیدن. ببینید این تعبیرات فوق‌العاده جالبه به لحاظ فارسیش ببینید. این بار 100,000 آه از دل بر می آرند که چه کردی؟ شاه سرهنگان جلاد را فرمود که از کنار بگیری تا کنار سر تا سر. این احمقان را پاک کنید، یعنی ببریدشون بکشید، نمیدید بکشید، ولی معلومه به جلاد، سرهنگان جلاد را فرمود که از کنار بگیرید تا کنار این احمقان را پاک کنید. عیاض گفت ای شاه علی العفو، عیاض شفاعت. خب مولانا گفتم که اول قصه را آورده از اون حجره عیاض که پوستین داشته و اون گدایا را که خدمتتون شد. آخر قصه را اینجا تمام نمی‌کنه. آخر قصه اینه که عیاض، که ما در صحنه آخر روایت مولانا می‌بینیم که عیاض سخت شرمساره
شفاعتی کرده و شرمسار این که اظهار شرمندگی میکنه از شفاعت خودش. هم شرمسار این هست که شفاعت کرده که نکشید، العفو اولا گفته. شرمسار این که شفاعت کرده و شرمسار این که داره از شفاعت خودش یاد میکنه و اظهار شرمندگی میکنه. از این خیره گشتم، خیرگی هم خیره گشت. شرمندگی، اظهار شرمندگی میکنه از خود این اظهار شرمندگی. این آخرین فصل به اصطلاح دفتر پنجم مولانا. شما دیدید در اون غزلی که قبلا من خوندم، مولانا یه تفسیری میذاره روی این قصه. تفسیری که روی قصه میذاره اینه که میگه که عقل گوید گوهر شکستن شرط نیست، پس مراد از گوهر عقلی، مراد از سلطان اون ولیه و عقل گوید گوهر شکستن شرط نیست. ما شرط نداشتیم چه گوهر رو بشکنیم. عشق گوید سنگ ما بستان و بر گوهر بزن. میدونم این گوهره ولی همین رو بشکنیم. عشق گوید سنگ ما بستان و بر گوهر. ببینید این چیزهای مولانا را شما ببینید که کلام شمس را تفسیرش در مولانا می‌بینیم، کلام خود مولانا را در مثنوی تفسیرش رو در غزلیاتش می‌بینیم که هم اون عالم به هم مربوط دیگه. و این سنگ ما گوهر شکست رو حیف هم بر سنگ ما، یعنی از اون شفاعت هم باز از شرمندگیش هم شرمنده است. گر بشد انگشتری انگشت او انگشتری است، پرده بود انگشتری که چشم بر بیرون بزن. ببینید این تفسیریش مولانا میذاره روی این قصه. ما این قصه را عیناً در ابتدانامه میبینیم، چون شما میبینید که هم مولانا و هم پسرش سلطان ولد خب آدمی که مولانا فرستاد به دنبال شمس دیگه، حرفای مقالات شمس در مثنوی بود میزنه. همینطور در کتاب این در ابتدانامه قصه شمس است و مولانا دیگه. و شما میگه عیناً باز همون قصه ها را به اینجا تکرار میکنه. او به زبان خودش، مولانا به زبان خیلی فاخرتر، خیلی جالبتری، هیچ قابل قیاس نیست. پسر و پسر، پدر پسر حرفهاشون با هم، ولی مطالب اونم میخواد همین رو بگه، تا این با یه زبان خیلی پخته‌تر و روشن‌تری و این از مقلد تا محقق فرق هست. سلطان ولد آمده در ابتدای کتاب که شروع میکنه با قصه موسی و خضر. این در مثنوی هم شروع می‌بینید و میگه که همانطور که موسی پیغمبر بود ولی به دنبال ولیی میگشت مصاحبت او رو بکنه، و یا به روایت شمس میگه که موسی پیغمبر بود وقتی این معجزات بر دستش جاری شد، این خیال کرد که دیگه بالاتر از این آدمی نیست. انا اعلم من فی الارض، من از همه مردم دیگه داناترم. وقتی این حرف رو زد حوالش دادن به خضر.
خیلی آدم ناشناخته نیست، اسمم نمیبره در قرآن. عبدا من عبادنا میگه، بنده یاد بندگان، اسمی نداره در قرآن، اسم نداره. سلطان بلد میگه که همونطور که موسی با وجود این که پیغمبر بود، یعنی اجزاتی که مولیات انبیا بود و جز انبیای اولوالعزم بود، ولی مزالک این محتاج نظر خزم و دنبال خزم گشت و این بود که خزم حوالش دادن، خزم و خرد. قصه در سوره کهف قرآنی قصهش اینه که وقتی رسید به این خزم و عبدالله میبازم، این گفت که من میخوام با تو مساعدت بکنم و خیلی گفت که پسش گفت که تو نکلن تستطیع معی صبرا، تو نمیتونی، تو تاب صحبت من رو نداری، تاب مساعدت من رو نداری. تو نمیزنه موسیٰ و وقتی خیلی اصرار میکنه، خیلی دیگه قبول میکنه، خیلی خوب، به شرط این که تو اصلا حرف نداری، من هر کار بکنم تو حرف نداری. این قول میده حرف نداری و راه میفتن ولی موسیٰ شکست میکنه. در سه جریان پیش میاد که ظاهرش هیچ قابل قبول نیست، هیچ توجیه منطقی نداره کارهایی که خزم میکنه، حتی برخلاف قوانینه، برخلاف شریعته. و موسی اعتراض میکنه. خزم بار اول میگه گفتم به بار دوم میگه که گفتم به که تو نمیتونی با من. بار سوم که باز اعتراض میکنه میگه که حاضر فراقون بینی و بینک، من دیگه باید از تو جدا بشم، تو دیگه باید بری، برای اینکه میگه که علم اقل لشهر، نگفتم که تو تاب صحبت من نداری، حالا بیا من تفسیر این کارهایی کردم بهت میگم که چرا این کارها کردم، تفسیر این سه تا عملی رو کرده توضیح میده و از موسی جدا میشه، موسی رو دیگه راه. سلطان بلد میگه که داستان پدر من با شمس داستان موسی بود با خضر. پدر من با وجود اینکه ولی بود و اولیای مشهور بود، شناخته شده بود، مشهور یعنی شناخته شده، ولی یه شناخته شده بود و شمس ولی مستور بود، کسی نمیشناخت. و این همونطور که موسی دنبال خضر میگشت، اینم دنبال. حالا اون قصه رو که میگه، در اون قصه، در شروع اون قصه که این قضیه سلطان محمود را میاره سلطان بلد. در قضیه ای که سلطان محمود رو میاره که اینم امر به شستن صحبت اینه که تسلیم بلا شرط در مقابل اون حقیقت باید داشته باشیم. مطلب اینه که سلطان بلد یه تفسیر به ظاهر متفاوت روی قصه میذاره. یعنی دیدید که مولانا میگوید که گوهر عقل است و اون سنگ عشق است، میزنن بر گوهر رو میشکنه. سلطان بلد میگه که این گوهر نفسه. ببینید مسئله این نیست که واقعا این چی هست، صحبت اینه که هر تعبیری که روش بذاری برای اینه که اون مقصد رو برسونه، برای اینکه اون مقصود رو برسونه. واقعا یه قصه ایست، قصه شما میبینید که حتی قصه های شاهنامه و مولانا روش در همین غزلیاتش تعبیر عرفانی روش گذاشته. خود شمس راجع به
دیو سفید اینا تعبیر عرفانی روش میذاره. بحث این نیست که قصه اصالت داره نداره، از کجا آمده، از چی روایت کرده، از کجا به چه صورت، ولی یک تعبیری عرفانی آیا میشه روش گذاشت یا نه. اون تعبیر عرفانی هم ممکنه تعبیر تا تعبیر فرق داشته باشه، مثل خوابی که کسی خواب دیده و تعبیر خوابش رو شما یه تعبیری روش میذارید، اون یکی یه تعبیری روش میذاره و این تعبیر اینجوری. حالا چیزای سلطان ملک رو دیگه وقتی نیست شما الان بخونیم. این سلطان محمود رو که بنده اشاره کردم، گفتم که دربارش خیلی حرف زدن راجع به این که علم دوست بود و خودش عالم بود و اینا. این دیگه همه مثل این که متعدد قول بودن دربارش تا میرسه به دوران جدید ما که خارجی ها خواهرشناسان خارجی نگاه میکنن در گرده، اونا به اینجور نظر تسلیم اینجوری ندارن. معمولا در مقابل حرفایی که گذشتگان گفتن شروع میکنن به این قول کردن و شما در نوشته های فرق میکنید که بران میبینید. بران مثلا میگه که این طالب علما نبود، بلکه علما را کلمه کیدنپ را به کار برده، میگه ربایش میرو بود تو مثل که مثلا جوگان میگیره کیدنپ میکرد و هر جا که عالمی میدید این رو کیدنپ میکرد. آدم های دیگری مثل بارتولد و نمیدونم پروفسور آربری و آلتران ایتر و اینا درباره اینا حرف زدن. در مقابلش برای مسلمان های شبهگاره مخصوصا این آقای سلطان محمود یک قیافه خیلی دیگه، خیلی چیزه. آقای ناظم هست نویسندگانه که کار علمی خیلی حسابی هم کرده درباره سلطان محمود. اون سخت به اینا تاخته و جواب اینا رو داده و کتابی مخصوص این کار نوشته و درباره سلطان محمود. شما اگر بخواهید که کسانی که بخوان اطلاعاتی به دست بیارن راجع به سلطان محمود و غزنوی‌ها و اینا، بهترین کتابی که من میتونم براتون توصیه بکنم کتاب پاسپورت که غزنوی خوشبختانه این ترجمه هم شده به فارسی. ترجمه فارسی چه این حسنادایی که تمام اشعار، چون این تمام دواوینی که در اون اصل بوده اینا را دیده و خیلی پاسپورت مرکز درجه چه خیلی ستایش بود. این در ترجمه اون اصل شعرها را پیدا کردن و آوردن ترجمه فارسی، خیلی خوبه. من البته تطبیق نکردم با انگلیسیش ولی فکر میکنم که ترجمه خوبی باشه. به هر حال اطلاعات راجع به سلطان محمود، اصل سلطان محمود و سیاست سلطان محمود، کارهایی که انجام داده، خیلی از این مباحث خیلی مخصوصا این که بعد از غزنوی‌ها، بعد از سلطان مسعود که شکست خورد از سلاطین، سلجوقی‌ها آمدن و سلجوقی‌ها اصلا این کاره نبودن. سلجوقی‌ها اهل ادب و شعر و حرف و این حرفا نبودن، آدمای بی‌سوادی بودن و یک چیز دیگری پیش دادن. عرض کنم در این خلاصه‌ای که هویت شراب ربانی نگاه بکنید، اون قسمت‌هایی را که خوندم توضیحاتی هست در آخر کتاب که حالا وقتی نمی‌رسیم به همه اینها، ولی چه در اینجا و چه در اون چاپ کامل مقاله
یه توضیحاتی هست، گاهی از اون توضیحات استفاده شده اینجا، گاهی اونجا یه توضیحاتی هست که اینجا نیست و گاهی توضیحات اینجا هست که اونجا نیست، ولی به هر حال اینا رو خودتون میتونید مطالعه بکنید. و اصطلاحاتی که خاص شمسه، خاص مولانا و شمسه، میگویند برآویزندت. ببینید برآویزندت، تهدید برآویزندت یعنی دارت میزنند. ما ببینید در تفسیر نسوی میبینیم که آویزش در مقابل رهایش به کار میده، خلاص شدن ها. آویزش در مقابل خلاص شدن، آویزش بند شدنه. در میگه سبب آویزش و رهایشی انما نحن فتنه، در اون سوره بقره هست که در قضیه هاروت و ماروت که ما یعلمان من احد، این سحر رو تعلیم میدادن، ولی به هر کس که تعلیم میدادن میگفتن انما نحن فتنه، ما قضیه مسئله امتحانه، فتنه. اینجا میگه سبب آویزش و رهایش، اینجوری ترجمه کرده. مسئله آویزش و برآویزن، آویختن، اینا اصطلاحات فارسی که خیلی به اصطلاح پرباره ولی متروک شده و شما در شمس مولانا اینا رو میبینید. جان را پیش او خطر نی، یعنی ارزش و اهمیت نداره. خطر به معنی اهمیت، ارزش. به سرافزون طلب می کند. به سرافزون یعنی چیزی بیشتر، چیزی زاید بر این، چیزی اضافی. مثل قدیم که بار رو میدادن، یه چیزی هم به سرافزون، یه چیزی هم روش میداشتن، این به سرافزون. ترازو رو میکشیدن، قدیمی ها ترازو رو میکشیدن، یه چیزی باز روش میداشتن، اون به سرافزون ها، یعنی اضافه بر حقش. شیخ بر مرداری گذر کرد. مردار ما الان در ترکیه، آذربایجان و مردار رو به کار میبریم به معنی مرده، به معنی بر مردار لاشه، جسد مرده است و به معنی نجس هم، حالا بیشتر در فارسی به معنی نجس، ولی در حال در این متن به معنی لاشه، جسد مرده است. و این قصه را در اینجا یادداشت کردیم. خیرالدین عطار در مقاله 34 از مصیبت نامه به نظم در آورده و اونجا معرفی کرده این شیخ را. چون شیخ بر مرداری گذر کرد، شمس میگه شیخ بر مرداری گذر کرد. در روایت عطار این عیسی ابن مریمه که اون لاشه سجا میبینه و هر کس به طوری اظهار انزجار میکنه از بوی سجا، از بیدار این سج و عیسی میگوید که این دندانهای سفیدش رو نگاه، این فقط هنرش رو میبینه، عیب نمیبینه. گر هنری داری و 70 عیب، دوست نبیند مگر اون یک هنر. اون هنرش رو میبینه و اینه که مولانا شمس مخصوصا روی این مسئله خیلی ایستار داره که خود مردم نیک را نظر بر عیب کی باشد، شیخ بر مرداری گذر کرد. مرد نیک را از کسی، آدم خوب اصلا از کسی شکایت نمیکنه، عیب کسی را نمیگوید، شکایت کردن میگوید. و اگر کسی عیب کسی را میگوید تو بدون که این خودش معیوبه، این خودش عیب داره. هوا نامناسبه و جلسه هم به طولت جا میده و قیافه ها رو من میبینم که همه خسته و بیشتر از من روا نمیدارم که بعد خودتون این توضیحاتی رو که اینجا آمدید ملاحظه می‌فرمایید. اگر مطلب بود که در جلسه آینده راجع به این متنی که خوندیم سوال می‌کنید براتون میرسونم. اگر چیزی به عقلم رسید مطمئن نباشید که اون چیزی رو که شما نمیدونید من میدونم. مقالات شمس یک متن پیچیده خیلی غریبیه
جاهایی هست که واقعا راه به جایی نمیشه بود، مطالبی هست که نمیشه واقعا گفت به قطع و یقین که منظور چه هست و دلایل این که به این شکل در آمده اینا رو بنده هم در این جلسه اول دوم توضیح دادم و هم در نوشته ها این هست. بیشتر از این ظاهر اینطور نمیشه و جلسه رو ختم میکنیم میشه با تو جلسه یه سوال داشتم، داستان‌ها یا قصه هایی که شمس به کار میبره آیا اینا خودش گفته یا منبعی داره؟ این منبع از چه آثاریه؟ این قصه هایی که استفاده کرده از چه کسانیه؟ منبع این قصه ها چون هیچ مهم نیست اونا من چه میدونم. بله یک قصه هایی هست شما بگید چشمون در معاقد قصه های مولانا که مرحوم روزان فرماشته ملاجه فرمید خیلی از این قصه ها رو اون پیدا کرده که قبلا دیگران گفتن. البته مولانا و شمس در این قصه وقتی نقل میکنن تغییراتی میدن، عین همون رو که در جایی خوندن این اون رو نمیارن، قصه رو تغییرش میدن به صورتی که به اون مطلبی که میخوان بجن واقعی باشه و هیچ مهم نیست که از چی شنیده باشه، مهم اون تفسیری چی میخواد روش بذاره.